مسئله 235. توی این مسئله یک نیروی 30 نیوتنی داریم که این مسئله از ما میخواد گشت آور این نیروی 30 نیوتنی رو که عمود هست به قسمت BC از عضو ABC، گشت آورش رو حول نقطه B پیدا بکنیم و همینطور گشت آور این نیرو حول نقطه A پیدا بکنیم. حول نقطه B این گشت آور آسون هست چون این نیرو عمود به این عضو آبی و خیلی ساده میتونیم گشت آور رو حول نقطه B بنویسیم. نیروی 30 نیوتن ضرب در بازوش رو هم داریم 1.6 نیوتن و مقدارش رو حساب بکنیم. 30 ضرب در 1.6 میشود 48 نیوتن متر. این گشت آور این نیرو حول نقطه B. اما حول نقطه A وقتی میخوایم حساب بکنیم، چون حساب کردن فاصله‌اش یه مقداری زحمت داره، میتونیم نیروی P رو تجزیهش بکنیم به مؤلفه‌های افقی و عمودی. زاویه این عضو رو داریم 45 درجه، یعنی C کوسینوس 45 درجه اینجا هست و C سینوس 45 درجه هم اینجا داریم. خب حالا گشت آورش رو حول نقطه A وقتی بخوایم پیدا بکنیم، مؤلفه افقی یعنی سی کوسینوس ساعت گرد ایجاد گشت آور برای ما میکنه. مؤلفه عمودی هم سینوس اون هم ساعت گرد گشت آور ایجاد میکنه. پس قاعدتا گشت آورهای این دوتا بایستی با هم جمع بشه. گشت آور حول A رو وقتی میخوایم حساب کنیم، دوتا گشت آور بایستی با هم جمع بشه. خب منتهاش وقتی میخوایم گشت آور این مؤلفه ها رو حول نقطه A حساب بکنیم، ما نیاز به فاصله این در اصل نیروها از نقطه A داریم. یعنی ما نیاز داریم این فاصله رو پیدا بکنیم. همینطور نیاز داریم که فاصله عمودی رو هم پیدا بکنیم. فاصله افقی رو برای پیدا کردن فاصله افقی، این فاصله افقی رو از روی این مثلث اینجا میشه تشخیصش داد. اگر این زاویه 45 درجه باشه، پس ضلع افقش میشه 1.6 کوسینوس 45 و ضلع عمودش هم میشه 1.6 سینوس 45. سینوس و کوسینوس 45 درجه با هم برابر هستن، یعنی 1.6 ضرب در سینوس 45 درجه میشه 1.13. یعنی این فاصله 1.13، این فاصله هم 1.13. خب پس میتونیم حالا گشت آور این دوتا نیروها رو، نیروی سی کوسینوس و سی سینوس رو حول نقطه A پیداش بکنیم. اول سی کوسینوس رو بنویسم سی ضرب در کوسینوس 45 ضرب در بازوش یه 1.13 داره، یه دونم 1.6، یعنی میشه 2.73 به اضافه با. خب یه دونم سی سینوس 45 داریم ضرب در فاصلش هم تا نقطه A میشه 1.13، پس ضرب در 1.13 میتونیم گشت آورش رو حساب کنیم. سی ضرب در کوسینوس 45 ضرب در 2.73 به اضافه با سی ضرب در سینوس 45 ضرب در 1.13 می شود 81.88 نیوتن متر. گشت آور نیروی 30 کیلو نیوتن حول نقطه A.